من زهرا هستم و اینجا جنرال کابینه. کارخونه ما 40 کیلومتر از شهرک غرب فاصله داره و شما تقریبا 30 دقیقه توی راه هستین. قول بدین تو راه که دارید میایید پیش ما آهنگای شاد گوش کنید. رسیدیم به کارخونه 15000 متری ما که شامل 3 فصوله میشه. بریم داخل ببینیم چه خبره. اینجا سالن دکوره. سالنی که کابینا تزیین میشن. تمام کابین‌های این سالن سفارش مشتریایی هستن که کابینشون به مرحله تزیینات رسیده. تقریباً 200 عدد کابین توی تصویر می‌بینید. توی این محوطه یوکو کادر وزنه تمام کابین‌هایی رو می‌بینید که در حال آماده سازی هستن، تولید شدن و آماده ارسالن. اینجا سالن استراکچره. دارای 4 ایستگاه برش، خم، جوش و مونتاژه. تمام ماشین‌آلات وارداتی هستن که با سرعت و دقت بالا مشغول به کارن. ماشین‌آلاتی که نمونه‌شون در صنعت آسانسور کم نظیره. راستی ما از ورقای شرکت فولاد مبارکه استفاده می‌کنیم. از سایز 1.5 تا 12 میلیمتر. یه مقدار در مورد مزیت‌های شوروم جنرال کابین صحبت کنیم. شوروم ما به شما این امکان رو میده که طرح‌های مختلف رو یکجا ببینید و انتخاب رو برای شما راحت می‌کنه. همچنین نسخه واقعی و اجرا شده کابین‌ها تکرار می‌کنن. نسخه واقعی نه رندر گرفته شده را می‌بینید. و بر اساس همین کیفیت متریال ها کالاتون رو تحویل خواهید گرفت و با مشکلاتی از قبیل اختلاف بین طراحی یا نسخه رندر گرفته شده با کالای تحویلی مواجه نخواهید شد. اگر طرحی را نپسندیدین یا خواستین تغییراتی در اون بدین، طراحان ما در خدمت شما هستن و همینجا طرح مد نظرتون رو براتون طراحی میکنن. اینجا که میبینید واحد مهندسی و فروشمونه. 16 نفر در واحد مهندسی ما در رشته‌های مکانیک، معماری، ساختمان و آسانسور فعالیت می‌کنند و 6 نفر در واحد فروش که روزانه پاسخگوی تماس‌های شما هستند. حالا می‌خوایم بپردازیم به مقایسه واحد مهندسی جنرال کابین با بقیه سازنده‌های کابین آسانسور. واحد مهندسی ما از 4 دپارتمان داخلی تشکیل شده: واحد 2 بعدی، دکور، 3 بعدی و آرندی. که تعداد پرسنل هر کدوم از این واحدها رو توی تصویر می‌بینید. این تعداد بالای متخصصین فقط برای افزایش سرعت خدمات دهی و QC چندباره و تیراژ بالای تولیده. مزایای داشتن طراحی قبل از اجرای آسانسور توسط واحد مهندسی جنرال کابین. مورد اول، جلوگیری از عمیق یا عریض شدن بیش از حد کابین. ما جلوگیری می‌کنیم از اینکه ابعاد کابینتون شبیه راهرو عمیق باشه یا اینکه شبیه قوطی کبریت عریض بشه. مورد دوم، مشخص شدن ارتفاع چاه و خرپشته با توجه به سرعت آسانسور و موتورخانه دار بودن یا بدون موتورخانه بودن آسانسور. کلاً تکلیفتون بابت ارتفاع خرپشته مشخص میشه. مورد سوم، جلوگیری از پیشروی ستون‌های فضای چاه آسانسور که منجر به کوچک شدن کابین و درب ورودی میشود. فکر کنید آسانسورتون ورودیش بشه عرض 70 برای یه ساختمانی که کلی هزینه کردید. مورد چهارم، جلوگیری از قرار دادن ضلع کوچکتر کابین در سمت درب ورودی آسانسور که باعث کوچکتر شدن ورودی درب آسانسور می شود و امکان نصب درب‌های سانترال را خیلی کم می کنند. مهم مساحت چاه نیست، مهم اینه که کدوم ضلع از چاه چند متر گرفته و ببینید چقدر روی ابعاد کابینتون تاثیر میذاره. مورد پنجم، رعایت کردن کاربری برای آسانسورهای برانکاربر یا تخبر که نسبت طول و عرض چاه اهمیت داره و در نتیجه اندازه لابی کابین برانکاربر نسبت به کابین مسافربر بیشتر خواهد بود. شما نباید فضای لابیتون وقتی کابین تخبر یا برانکاربر دارید با یه آسانسور مسافربر برابری کنه. وقتی از ما خرید میکنید نهایتاً تا 48 ساعت بعد یه نیروی متخصص جهت اندازه برداری دقیق ابعاد شالتون از سمت جنرال کابین به محل پروژه اعزام میشه. در ضمن هر کجای ایران باشید برای ما فرقی نداره. این منم که تو واحد 2 بعدی مشغولم. بر اساس کتاب استاندارد آسانسور و مقررات ملی ساختمان مبحث 15 کل آسانسورتون طراحی میکنم. بعد از طراحی من و تایید شما کارو میفرستم واحد 3 بعدی پیش علم. ایشون الناز کابین شما رو بر اساس نقشه 2 بعدی تایید داده شده توسط شما مدل سازی میکنه و فایل‌های خروجی مدل 3 بعدی رو میفرسته برای بهار. بهار هم فایل‌های خروجی 3 بعدی رو تبدیل به کد ماشین‌آلات میکنه و به صورت اتومات میفرسته تا تولید بشه. قوی ترین، سریع ترین و با دقت ترین لیزر موجود در صنعت آسانسور سفارش شما رو برش میده.
بعد از برش تو همین واحد QC دقیق انجام میشه. اگه خطایی وجود داشته باشه دوباره و مجدد ورق گذاشته میشه و برشش انجام میشه. ما با دستگاه پانس فقط سوراخ‌های روی کابین رو میزنیم، چون دقت و سرعت فرآیند سوراخ زدن متفاوت از برشه. کابین که برش خورد با کمترین دخالت دست دقیق ترین خم رو تو واحد خم میزنیم، هر درجه‌ای که باشه، هر درجه‌ای. بعدش هم مقدار جوشکاری در سقف و کف کابین که اهمیتش خیلی خیلی مهمه. سفارش شما برای رنگ الکتروستاتیک میره به خط رنگ. ما تنها کارخانه‌ای هستیم که خط کانوایر داره، پس کیفیت رنگ ما چند باره QC میشه. بعد از رنگ شروع میکنیم به مونتاژ یوکوکار. مونتاژ در 2 مرحله انجام میشه. مرحله اول پیچ‌های اتاقی بسته میشه، در مرحله دوم با ترکمتر گشتاور پیچ تنظیم میشه. یوکو کادر وزنه رو بعد از اینکه مونتاژ شد بسته‌بندی میکنیم. میدونید چرا؟ اگه بسته‌بندی نباشه تمام این قطعات روی این میز ریخته میشه پشت وانت یا خاور که یا گم میشه یا آسیب میبینه. اما ما توی چشمه هم زدن و با یه شکل خاص بسته‌بندی میکنیم. 1 2 3. دیدین؟ خب بریم سراغ طراحی دکور. توی واحد دکور نمای داخل کابین نقشه میشه و خروجی طراحی ارسال میشه روی دستگاه لیزری که مخصوص برش استیله. داشت یادم میرفت استیل استفاده شده دارای ضخامت 7 میلیمتر و 304 نگیل هست. بعد از همکاری روی استیل و آماده سازی پنل های استیل و تولید سقف کابین ها، کابین بدون تزیینات بلند میشه تا برای تزیین شدن آماده بشه. با حساسیت بالا و QC چند باره تزیینات کابین شروع میشه. همبادی پنل ها و درز پنل ها کاملا به صورت چند باره تست میشه. و در نهایت نقشه طراحی شده و کابین تولید شده میشه این و تقدیم شما میشه. منتظر حضور شما هستیم. میبینیم.